تیتر اول امشب خبر فوری انتشار گفتگوی خدمه کشتی ربوده شده در دریای عمان با گارد ساحلی امارات. ناخدای کشتی میگوید 5-6 ایرانی مسلح وارد کشتی شدند. بعضی منابع مدعی شدند نیروهای ایرانی در پی نزدیک شدن کشتی‌های عمانی و آمریکایی فرار کردند. بنی گانس وزیر دفاع اسرائیل هم مدعی شده سعید آقاجانی یکی از فرماندهان سپاه عامل اصلی حمله به کشتی مرسر استریت بوده. عملکرد اقتصادی روحانی زیر ذره‌بین از برجام تا تورم، از بیکاری تا بورس. آیا کلید تدبیر و امید او قفلی را باز کرد؟ و ایرانیان روزشان را چگونه می‌گذرانند؟ تصویری از زندگی ایرانی‌ها در تحقیقی تازه. به تیتر اول خوش آمدید. سلام و وقت بخیر. فایل صوتی گفتگوی کابین کشتی آسفالت پرنسس با گارد ساحلی امارات متحده منتشر شده. در این گفتگو ناخدای هندی کشتی به گارد ساحلی میگه که 5-6 ایرانی وارد کشتی شدن، مسلح هستند. این تازه ترین مدرک از نقش احتمالی ایران در این ربایش کشتی که مقامات ایران دست داشتن در اون رو rad کرده بودند. Sir, we have the Irani people on board with ammunition, and we are in now drifting. We are in drifting. We cannot tell you exact our ETA to in Sohar. How many Iranian people on board? For around 5 to 6 people, sir. What are they doing on board? I cannot understand, sir. You can better. I will give him. You can talk if you want to like. نشریه تایمز هم به نقل از منابعی در دولت بریتانیا گفته ربایندگان بعد از نزدیک شدن کشتی‌های آمریکایی و عمانی فرار کردند. در طول برنامه به کمک تیمی از کارشناسان و خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر رو بررسی می‌کنیم. پیش از همه بریم به دبی. مسعود الفک، کارشناس امور خاورمیانه از این شهر با ما. آقای الفک، با این فایل صوتی که منتشر شده تقریباً روشن هستش که دست کم اونطوری که ناخدای کشتی داره میگه مردان مسلحی که وارد کشتی شده بودن ایرانیان. بله، بر اساس این فایل صوتی باید اینا هم ایرانی باشند، اما مطبوعات امارات تا کنون هیچ خبری در این رابطه منتشر نکردند. تنها روزنامه الخلیج اشاره‌ای به مسئله تلاش چند نفر برای ربودن این کشتی منتشر کرده. حالا شاید به تحقیقات از طرف اونها هنوز ادامه داره، اما به طور کلی مطبوعات جهان عرب به طور کامل این حادثه را از دیروز تحت پوشش قرار دادند. خصوصا العربیه و الحدث مهمترین برنامه‌های خود را برای پوشش دادن این رویداد اختصاص دادن، چون میدونید هر رویدادی در این منطقه‌ای که در حدود 20% از نفت مورد نیاز جهان از اون عبور میکنه بسیار حساسیت برانگیز هست. سابق هم رویدادهای مختلفی برای نفتکش‌ها و کشتی‌هایی که از این آبراه عبور میکردن پیش اومده که میتونه این رویداد در واقع نگرانی‌ها رو بالاتر ببره. الان باید منتظر بود تا دید که نتایج تحقیقاتی که داره صورت میگیره به کجا خواهد رسید و این نتایج مسلماً مهم خواهد بود. امارات رو هم در موقعیت دشواری قرار داده. اینطور نیست تقریبا بیشتر این اتفاقاتی که در این هفته ها و ماه های اخیر افتاده بالاخره کم و بیش نزدیک سواحل امارات بوده. این یکی هم که هرچند در آبهای دریای عمان اتفاق افتاده فاصله چندانی با بندر فجیره نداشته. بله، اون نقطه‌ای هست که در حقیقت هم به امارات نزدیک، در امارت فجیره و هم به عمان، چون در همون هنگام روز گذشته یک هواپیمای شناسایی عمان بر فراز این کشتی به پرواز در اومده. خب
این مسئله اینه که امنیت مشترک کشورهای منطقه تا اندازه‌ای به همدیگه مربوط هست و هر حادثه‌ای که در اینجا پیش بیاد رو همه اونها اثر میذاره. ممنونم از شما مسعود الفک، کارشناس مسائل خاورمیانه از دبی در امارات متحده عربی با ما. با انتشار فایل صوتی مکالمه کابین با گارد ساحلی و جزئیاتی که منابع بین‌المللی دارن منتشر میکنن، ظن نقش داشتن ایران در این ربایش حالا بیش از پیش شده. در این حادثه عجیب چند مرد مسلح وارد نفتکش آسفالت پرنسس شدند و ظاهراً بعد از اینکه ساعتی همه دنیا ماجرا رو تعقیب می‌کردند و کشتی‌های جنگی آمریکا و عمان راه افتادند برن ببینن چه خبره، از کشتی پیاده شدن و فرار کردند. روزنامه تایمز لندن به نقل از منابعش در دولت بریتانیا خبر داده که مهاجمان ایرانی بودند و قصد داشتن نفتکش رو به سمت ایران ببرن، ولی خدمه کشتی با دستکاری در موتور مانع از حرکت کشتی شدند و همزمان با حرکت کشتی‌های جنگی آمریکا و عمان به سمت اون، مهاجمان هم از کشتی خارج شدن و فرار کردند. تنها اتفاق مشابه این واقعه 2 سال پیش بود که نیروهای سپاه پاسداران ایران پریدن روی کشتی باری استنا ایمپریو و به تلافی توقیف نفتکش گریس وان در جبل الطارق توسط نیروی دریایی بریتانیا این کشتی رو که داشت با پرچم بریتانیا عبور می‌کرد توقیف کردند. توی این چند هفته اخیر موارد زیادی از حملات یا اتفاقات مشکوک برای کشتی‌های تجاری منطقه رخ داده. ایران هم میگه کشتی‌های مرتبط با ایران هم با حملاتی روبرو بودند. در همه این موارد ایران اسرائیل رو متهم کرده، اما در مورد حمله به کشتی‌های دیگه از جمله حمله مرگبار به کشتی مرسر استریت که 2 کشته هم بر جا گذاشت، اسرائیل ایران رو عامل اون خونده و میگه شواهدی از پرتاب پهپادهای انتحاری داره. آمریکا و بریتانیا هم خواستار پاسخ بین‌المللی به ایران در مورد این حمله شدند. اما اجازه بدید دوباره فایل صوتی مرتبط با گفتگوی کابین کشتی آسفالت پرنسس با گارد ساحلی امارات متحده عربی رو بشنویم. Sir, we have the Irani people on board with ammunition, and we are in now drifting. We are in drifting. We cannot tell you exact our ETA to in Sohar. How many Iranian people on board? For around 5 to 6 people, sir. What are they doing on board? I cannot understand, sir. You can better. I will give him. You can talk if you want to like. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از واشنگتن با ماست. آقای ندیمی، نمیخوام پیش داوری بکنم ولی سخته که آدم همچین فایل صوتی رو بشنوه. ناخدا داره میگه که چند مرد ایرانی مسلح وارد کشتی شدن و تصور نکنه که احتمالاً دولت ایران نقش داشته. اینجا سواحل سومالی نیست، در خلیج فارس است و دریای عمان که نیروهای بریتانیایی، آمریکایی، اماراتی، عمانی دائم دارن اونجا رو نظاره میکنن. نظر شما چیه؟ بله، این صحبت افراد مسلح مربوط یا وابسته به ایران حرف مسخره‌ای در اون منطقه. اونجا فقط نیروی دریایی سپاه فعال هستش و تا حدی هم نیروی دریایی ارتش و البته سپاه یک نیروی بسیج محلی هم به اسم بسیج دریایی تشکیل داده، ولی مشخصا این حرکت به نظر میرسه که کار نیروهای ویژه نیروی دریایی سپاه بوده که پایگاهشون در جزیره فاروره و در پایگاه مختلف هم نیرو دارن، از جمله در پایگاه جاس که در نزدیکترین پایگاه به این نقطه بوده. محل اتفاق در آبهای فلات قاره عمان هست، آبهای ساحلی عمان نیست، آبهای فلات قاره عمان هست، درست در نقطه‌ای که مرزهای فلات قاره ایران و امارات و عمان تقریبا به هم میرسن، نزدیک دهانه تنگه هرمز بوده و این نیروها به نظر میرسه که وقتی که با قایق وارد کشتی شدن خیلی سریع کردن کنترل کشتی رو به عهده بگیرن، به خدمه گفتن که با هیچ کس صحبت نکنن، هیچ اطلاعی راجع به دستوری که بهشون داده حق ندارن بدن. ولی نکته جالب همین بوده که موتور کشتی رو از کار انداختن و در نتیجه دیگه هیچ کاری اونا نمیتونستن بکنن، برعکس استنا ایمپرو که سعی کرده بود با افزایش سرعتش از محدوده تهدید دور بشه، ولی چون با هلیکوپتر روش فرود اومدن دیگه کار از کار گذشته بود. ولی در این مورد یه مقداری هوشمندی خدمه باعث شد که نیروهای ایرانی نتونن اونطوری که می‌خواستن مسیر کشتی رو عوض کنن به سمت ایران، باید یدک می‌کشیدنش و چون در آب‌های خارج از ایران بوده این کار با وجود نزدیکی ناوگان غربی کار بسیار غیر عاقلانه‌ای بوده و سریعا تخلیه کردن. آقای ندیمی، این که ایران در ابتدا تکذیب کرده آیا اونها رو در موقعیت دشوارتری قرار نمیده در مقایسه با دفعات قبل؟ چون خیلی اوقات میگفتن که وارد آبهای ساحلی ایران شدن، خیلی اوقات میگفتن که سوخت غیرقانونی داشتن حمل میکردن، ولی این بار تکذیب کردن و الان آرام آرام داره مدارکی میاد بیرون که تکذیبشون رو در واقع بسیار دشوار میکنه.
فراموش نکنیم که دولت و نیروهای نظامی ایران سرنگون کردن هواپیمای اوکراینی را در ابتدا تکذیب کردن. پس تکذیب کردن برای اونها هیچ کاری نداره. در این مورد هم خب هیچ مدرکی وجود نداره غیر از این نوار مکالمه و خب اطلاعاتی که از طریق رادارها، رکوردر رادارها میتونه نشون بده و در نهایت میتونن یه بهانه بیارن میگن که این کشتی داشته آشغالاشو میریخته تو دریا یا آلودگی دریایی ایجاد میکرده. خیلی مسئله جدی نیست. مسئله جدی اینجاست که اون هدفی که داشتن و میخواستن نشون بدن که ما هر زمانی که بخوایم میتونیم با ایجاد هرج و مرج در منطقه آمده شد و در تنگه هرمز مختل بکنیم و حتی اگه بخوایم جلوشو بگیریم که لازم باشه که موشک جلوی کنیم یا به طور رسمی این کار انجام بدیم. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر مسائل دفاعی امنیتی از واشنگتن با ما. بنی گانتز وزیر دفاع اسرائیل هم گفته سعید آقاجانی فرمانده یگان پهپادی سپاه پاسداران عامل اصلی حمله به کشتی مرسر استریت بوده و از امیرعلی حاجی زاده فرمانده هوافضای سپاه هم نام برده و گفته او پشت ده‌ها حمله پهپادی در خاورمیانه است. گانتز درباره برنامه اتمی ایران هم گفته ایران 10 هفته تا زمان دستیابی به سطح اورانیومی که اجازه تولید بمب اتمی رو میده فاصله داره. همکارم بابک اسحاقی از تل‌آویو با ماست. بابک، زمان بسیار حساسی هست. اسرائیل انگشت اتهامو به روشنی متوجه ایران کرده و همزمان هم داره با متحدانش به خصوص ایالات متحده و بریتانیا صحبت میکنه در مورد واکنش احتمالی به ایران. بدون شک اگر در رابطه با واقعه دیروز این صدای ضبط شده کاپیتان شک و تردیدها را در رابطه با نقش جمهوری اسلامی ایران در ربایش این هواپیما برطرف میکنه، در رابطه با کشتی مرسر استریت اسرائیل امروز سفرای کشورهایی که در شورای امنیت عضو هستند را دعوت کرد و آقای لاپید و آقای بنی گانتز اسناد و مدارکی را به اونها ارائه کرد که از نقش جمهوری اسلامی، سپاه پاسداران، امیرعلی حاجی زاده فرمانده نیروی هوایی سپاه و 2 پهپادی که پرواز کردند و به این کشتی برخورد کردند ارائه داد. او همچنین گفتش که نقش سعید آقاجانی در این عملیات بسیار پررنگ بوده. سعید آقاجانی چند سال پیش هم سازمان مجاهدین خلق از نقش او در رابطه با حمله به تأسیسات اتمی عربستان سخن گفته بود. آقای لاپید هم در رابطه با مدارک و اسنادی که به کشورهای شورای امنیت ارائه کرد سخن گفت و گفتش که امروز اسرائیل از آزادی عمل کامل برخوردار هستش. در رابطه با جریان هسته‌ای ایران آقای گانتز گفتش که امروز ایران به جایی رسیده که یک کشور در آستانه هسته‌ای شدن هستش، یعنی تا 10 هفته دیگر اورانیوم غنی شده ای را به دست خواهد آورد که میتونه اولین بمب هسته‌ای را بسازه. بابک اسحاقی از تل‌آویو ممنونم از تو. بریم به ایالات متحده آمریکا با تازه‌ترین تحولات و واکنش‌ها. همکارم سمیرا قرایی از دفتر ما در واشنگتن با ماست با واکنش‌های آمریکایی‌ها. سمیرا. فرد روز سه‌شنبه امور خارجه آمریکا، کاخ سفید و پنتاگون هر سه به تحولاتی که در اون زمان داشت رخ میداد واکنش نشون دادند. هنوز در اون زمان این فایل صوتی منتشر نشده بود و امور خارجه در صحبت‌های خودش سخنگو نت پرایس اشاره کرد که هنوز زود هست برای قضاوت و اطلاعات زیادی وجود نداره. جن ساکی هم سخنگوی آقای بایدن در این رابطه صحبت کرد و گفت که به شدت آمریکا نگران تحولاتی است که در حال وقوع هست و به دقت و به اصرار داره پیگیری میکنه تحولات رو. زمانی که کنفرانس‌های خبری این نهادهای مختلف برگزار شد زمانی بود که یکی از شرکت‌های امنیت دریایی بریتانیا از احتمال دخیل بودن نیروهای ایرانی یا نیروهای شبه نظامیان وابسته به ایران و همون گروه‌های نیابتی صحبت کرده بود و هنوز به روشنی مشخص نبود که ایران در این حالا
ربودن تانکر آسفالت پرنسس نقش داره. گذشته از اشاراتی که در رابطه با وقایع دیروز بود، تحولات دریایی این هفته انقدر شدید بوده که امور خارجه آمریکا و کاخ سفید راجع به تحولات پیرامون اون تانکر مرسر استریت هم صحبت کردن. آقای پرایس اشاره کرد که آمریکا داره با متحدان منطقه‌ای خودش همچنان رایزنی‌ها رو ادامه میده تا یک پاسخ درخور و مناسب جمهوری اسلامی بابت اقدامش در خصوص تانکر مرسر استریت بده. ممنونم از تو سمیرا قرایی، خبرنگار ما در واشنگتن دی سی. اما در زیر ذره بین امشب 8 سال دولت روحانی تمام شد. روحانی با رنگ بنفش، شعار تدبیر و امید و نماد کلید به روی کار اومد و دیروز حکم تنفیذی رو که از خامنه‌ای گرفته بود به رهبر جمهوری اسلامی پس داد. اما روحانی در این 8 سال با زندگی مردم چه کرد؟ امشب عملکرد اقتصادی روحانی رو زیر ذره بین می‌بریم. اگر یادتون باشه روحانی در تبلیغات انتخاباتیش در سال 92 یک کلید بالا برد و گفت با کلید تدبیر تحریم برداشته میشه، هسته‌ای حل میشه و رونق اقتصادی هم ایجاد میشه. تدبیر و امید و با کلید تدبیر حل خواهد شد. بدونید شما هسته‌ای هم حل خواهد شد، تحریم هم برداشته خواهد شد، رونق اقتصادی هم ایجاد خواهد شد. بذارید ببینیم دولت روحانی با اقتصاد و سفره‌های مردم چه کرد. با قیمت نان شروع کنیم. سال 92 نون سنگک رو می‌خریدید 600 تومان، الان هست 3000 تومان. 400% افزایش قیمت. نون لواش هم وضع بهتری نداره. 130 تومان بوده و حالا 650 تومانه، تقریباً 5 برابر بیشتر. قیمت خودرو، پراید رو مثال بزنیم و یا به قول بعضی‌ها عرابه مرگ. مرداد سال 92 با 18 میلیون تومان میشد یه پراید نو خرید، الان همون پراید 130 میلیون تومان معامله میشه. روحانی قیمت پراید رو 620% افزایش داد. غالیباف همین چند روز پیش گفته بود اگر کسی امروز صاحب خونه نشه هیچ وقت صاحب خونه نمیشه. اما ببینیم با قیمت امروز کسی میتونه صاحب خونه بشه یا نه. اوایل دوره روحانی با 600 میلیون تومان میشد یک آپارتمان 110 متری نوساز در مرزداران تهران خرید. امروز همون آپارتمان نوساز در مرزداران تهران بیش از 6 میلیارد تومان قیمت میخوره، یعنی حدوداً 1000% افزایش قیمت. من به مردم به صراحت میگم که دولت هیچگاه دنبال افزایش نرخ ارز برای تأمین کسری بودجه خودش نیست. من یک بار دیگه تأکیداً میپرسم، پس ما خیالمون بابت دلار راحت باشه آقای رئیس جمهور؟ بله، ما همین بله رو می‌خواستم. بله. بسیار خوب. نه تنها خیال مردم از نوسانات ارز در دوره روحانی راحت نبود، بلکه قیمت دلار در دوره او رکورد زد. قیمت دلار الان دور و بر 26000 تومانه. ابتدای کار روحانی چقدر بود؟ حدوداً 3300 تومان، یعنی حدود 700% افزایش. قبل از اینکه شاخص‌های دیگه اقتصادی رو بررسی کنیم، باید به شوکی هم که به دولت روحانی وارد شد اشاره کنیم. 18 اردیبهشت سال 1397 ترامپ از ایران از توافق هسته‌ای با ایران خارج شد و با خروج او از برجام دولت عملاً دچار آشفتگی شد. Therefore, I am announcing today that the United States will withdraw from the Iran nuclear deal. کلید روحانی اینجا به دردش خورد. بورس کلیدی بود که به نفع دولت و به ضرر مردم چرخید، در حالی که بازارهای امنی مثل دلار و طلا با قوانین جدید به شدت امنیتی شده بود و بازار مسکن هم دیگه توان بلعیدن نقدینگی رو نداشت. ناگهان بحث بورس در کشور داغ شد. این نمودار به خوبی نشون میده چطور مردم نگران از کاهش ارزش دارایی‌هاشون به بورس هجوم بردن. 32 میلیون کد بورسی برای کشوری با 85 میلیون نفر جمعیت عدد قابل ملاحظه‌ایه. از طرفی کارشناسان بازار استدلال می‌کردند که ضرر در بازار سرمایه موضوعی عادیه، اما از طرف دیگه تلاش دولت برای کشوندن مردم به سمت بازار بورس محل بحث بود و صدای معترضان و مالباختگان بورس رو درآورده بود. موضوعی که بعداً قاضیزاده هاشمی در یکی از نامزدهای ریاست جمهوری 1400 از اون با عنوان جیب‌بری دولت یاد کرد. توی دولت یا نمیدانستی که وای به حال تو، یا اگر میدانستی که باز وای به حال تو.
که مردم کوچه و بازار هر چی داشتن فروختن آوردن تو بازار سرمایه. تو دیدی و خوشحال بودی از اینکه بازار رشد میکنه، داری جیبشونو میزنی. برگردیم به شاخص‌های اقتصادی. این نموداری که پشت من می‌بینید بنابر اطلاعات مرکز آمار ایرانه. نرخ بیکاری در سال 92 10.4% بوده و سال 99 بنابر آمار رسمی کمتر و به 9.6% رسیده. این هم رشد اقتصادی. بانک مرکزی رشد اقتصادی سال 92 رو منفی 1.9% اعلام کرده بود. این رقم سال 99 رشد داشته و به 2.2% رسیده، البته با فروش نفت. و این هم ضریب جینی که در واقع شکاف طبقاتی رو نشون میده. این عدد در سال 1398 همونطور که میبینید به صرف ممیز 3992 رسید که این یعنی در دولت روحانی شکاف طبقاتی در ایران افزایش 9% داشته. و اگر نگاهی به آب و برق و گاز بندازیم می‌بینیم که قیمت گاز در ابتدای کار حسن روحانی 70 تومان برای فصل سرد و 120 تومان برای فصل گرم بود. در پایان کار او هر متر مکعب گاز خانگی در فصل گرم 286 تومان و در فصل‌های سرد به 244 تومان رسید. یعنی افزایش قیمت گاز در فصل‌های سرد حدود 250% و در فصل‌های گرم حدود 140% بوده. این هم قیمت برق. میانگین قیمت برق در دولت روحانی از 60 تومان برای هر کیلووات ساعت در پایان دوره او به 145 تومان رسید. یعنی 140% افزایش قیمت برق در دوره 8 ساله او. روحانی آب رو هم گرون کرد. در ابتدای دوره روحانی هر متر مکعب آب شهری 262 تومان به مشترکین فروخته میشد. این عدد در پایان کار دولت او به طور میانگین 510 تومان به ازای هر متر مکعب بود، یعنی حدوداً 2 برابر. خب منم مثل شما صبح جمعه دیدم قیمت تغییر کرده. برای اینکه من به شورای امنیت کشور واگذار کرده بودم، بهشون هم گفته بودم به من نمیخواد بگید. بنزین در دولت روحانی شاید بیش از هر چیز یادآور اعتراضها و کشته‌های آبان 98 باشه. بنزینی که در دولت احمدی نژاد هنوز سهمیه‌ای بود، در دولت روحانی با حذف سهمیه تکلیفش معلوم و یکسره شد. میانگین قیمت آزاد و سهمیه‌ای که در ابتدای دوره روحانی لیتری 450 تومان بود، در آبان 1398 قیمتش به 3000 تومان رسید. روحانی قیمت بنزین رو حدود 570% افزایش داد. و بالاخره در یک نگاه کلی این تورم سالانه اعلامی از سوی مرکز آمار در سال 1392 همونطور که می‌بینید چیزی حدود 32% بود. تورم سالانه در سال گذشته حدوداً 37% بوده، 5% افزایش. اما برای درک بهتر شرایط باید شاخص کل رو مبنا قرار بدیم. شاخص کل تورم در ابتدای امسال به 303 واحد رسیده، یعنی سطح عمومی قیمت کالا و خدمات در کشور در ابتدای امسال نسبت به سال 1392 چیزی حدود 315% افزایش داشته. به تعبیر دیگه ارزش یارانه 45000 تومانی سال 92 الان حدود 10000 تومانه. روز یکشنبه اعضای هیئت دولت حسن روحانی بعد از آخرین جلسه دولت 12 از پله‌های نهاد ریاست جمهوری در خیابان پاستور بالا رفتن، لبخند زدن و عکس یادگاری گرفتن. روشنک آسترکی روزنامه‌نگار اقتصادی با ماست. خانم آسترکی، به نظر شما کارنامه اقتصادی آقای روحانی نتیجه اتفاقاتی که ناخواسته او در اون افتاد مثل خروج آمریکا از برجام یا بخشی از اون نتیجه سیاست‌های خود دولت اوست؟ من فکر میکنم آقای روحانی که با یک وعده فروشی بسیار بسیار خائنانه به مردم ایران روی کار اومد و مردمی که از تحریم‌های ابتدای دهه 90 و در دولت احمدی نژاد چشمشون ترسیده بود، ایشون اومد و یک عالمه وعده‌های اقتصادی به مردم داد. شما در گزارشتون همه را اشاره کردید، مرور کردید و بعد روی کار اومد. منتها این موضوعی که به دلیل خروج دونالد ترامپ از برجام دولت روحانی نتونسته کارهای اقتصادی و برنامه اقتصادیش رو پیش ببره، صرفا یک توجیهی هست که از سوی دولت مردم و از سوی هواداران دولت بیان میشه. به چه دلیلی؟ اگر ما 8 سال ریاست جمهوری حسن روحانی رو تقسیم کنیم به 3 دوره پیش برجام، برجام و پس برجام، کاملا مشخص هست که در دوره‌ای که برجام بود و نفت خام ایران داشت به فروش میرسید هم پولی که درآمد ارزی که از فروش
نفت خام ایران دولت به دست می آورد رو مطلقاً در زیرساخت‌ها سرمایه‌گذاری نکرد و یکی از دلایلی که بعد از خروج دونالد ترامپ از برجام ناگهان اقتصاد ایران با بحران‌های بسیار زیادی روبرو شد همین بود که ما زیرساخت‌هامون رو اصلاً ترمیم نکرده بودیم. در اون دورانی که بعد از چند سال تحریم اومده بودیم و دوران برجام رو داشتیم تجربه می‌کردیم. این یه موضوع هست. یه موضوع دیگه بحث این هست که من فکر می‌کنم دولت روحانی یکی از مشخصه‌هایی که داشت و با دولت‌های دیگه متفاوت بود دروغگویی و آمارسازی بود، یعنی دستکاری آمار یا به بیان بهتر عددسازی‌هایی بود که در حوزه اقتصاد انجام میداد. شما در گزارشتون اشاره کردید کما اینکه ما می‌دونیم موج بیکاری در ایران به شدت در حال گسترش هست. دولت مدعی می‌شد که ما در واقع شاخص بیکاری کاهش پیدا کرده در این بازه یا در اون بازه، در حالی که واقعیت این هست که توضیح نمیدادم و سانسور میکردم. واقعیت این بود که افرادی که در سن کار بودن اینها ناامید میشدن و از بازار کار خارج میشدن. این یک موضوع هست. یک موضوع دیگه که باید بهش اشاره کرد بحث رشد اقتصادی هست. دولت روحانی اون مقطع زمانی برجام که مدعی رشد اقتصادی بود در واقع داشت درآمد خامفروشی نفت رو که بعدم توضیح میشد در حوزه رانت رو به اسم در واقع رشد اقتصادی به آمارسازی میکرد و به مردم ارائه میداد که واقعیت اینه که ما رشد اقتصادی نداشتیم در دولت روحانی و اگر یک حکومت درستی در ایران سر کار بود به نظر من باید تیم اقتصادی حسن روحانی و شخص خودش قطعا محاکمه میشدن برای این خیانتی که به اقتصاد ایران کردن. ممنونم از شما. روشنک آسترکی، روزنامه‌نگار اقتصادی با ما. خبری فوری داریم. دقایق پیش اعلام شد که علیرضا زاکانی به عنوان شهردار جدید تهران انتخاب شده. آقای زاکانی پیشتر نماینده مجلس و نامزد انتخابات ریاست جمهوری 1400 هم بود. احتمالاً به یاد دارید مناظره‌های او رو در انتخابات ریاست جمهوری به عنوان یکی از نامزدهای اصولگرا. خبری هستش که خبرگزاری‌های ایران لحظاتی پیش منتشر کردن آقای زاکانی با بیشترین آرای منتخبین شورای ششم شهر تهران به عنوان شهردار جدید تهران انتخاب شد و به این ترتیب جایگزین پیروز هناچی خواهد شد که تا پیش از این سمت شهرداری تهران رو در دست داشت. می‌دونید شهرداری تهران یکی از سمت‌های مهم هست در ایران و بسیاری از چهره‌های شناخته شده سیاسی ایران از جمله محمد باقر قالیباف و محمود احمدی نژاد در این سمت زمانی کنترل شهر تهران رو در دست داشتن. علیرضا زاکانی شهردار جدید تهران شد. بیننده تیتر اول هستید. نگاهی دوباره به سرخط خبرهای مهم. Sir, we have the Irani people on board with ammunition and we are in now drifting. We are in drifting. انتشار فایل صوتی گفتگوی ناخدای کشتی آسفالت پرنسس با گارد ساحلی امارات که در اون میگه چند ایرانی مسلح وارد کشتی شدن، در حالی که ایران نقش داشتن در این روبایش رو تکذیب میکنه ولی شواهد منتشر شده کمک چندانی به ادعاهای ایران نمیکنه. بنی گانتز وزیر دفاع اسرائیل هم در جریان دیدار با سفرای کشورهای عضو شورای امنیت گفته امیرعلی حاجی زاده فرمانده هوافضای سپاه پشت ده‌ها حمله پهپادیه که در اقصا نقاط خاورمیانه رخ داده. و گزارش تازه مرکز آمار ایران از اینکه ایرانی‌ها به طور میانگین در 24 ساعت زندگیشون رو چطوری می‌گذرونن. وضعیت کرونا در نقاط مختلف ایران بحرانی. ظرفیت پذیرش بیمارستان‌ها پر شده و گفته شده که سیستم بهداشتی کشور در حال فروپاشیه. فقط در 24 ساعت گذشته 409 نفر جانشون رو بر اثر ابتلا به کرونا از دست دادن و بیش از 39,000 نفر هم بیمار جدید شناسایی شدند. روند واکسیناسیون همچنین به کندی پیش میره و تا الان کمتر از 3 میلیون نفر در ایران هر دو دوز واکسن رو دریافت کردن. با وجود این شرایط بحرانی و درخواست مکرر عبدالرضا رحمانی فضلی وزیر کشور گفته که تعطیلی 2 هفته کشور برای مهار کرونا فعلا منتفیه. همزمان با بالا رفتن بی سابقه آمار افراد فوت شده و موارد ابتلای روزانه در ایران، گزارش‌هایی هم از کمبود شدید داروهای اساسی مثل سرم و آب مقطر در تهران و شهرهای دیگه مثل مشهد و اصفهان منتشر شده. علیرضا زالی رئیس ستاد کرونا در تهران هم گفته کمبود سرم در بیمارستان‌ها جدیه. دکتر حسن نائب هاشم
پزشک و از فعالان حقوق بشر از وین با ماست. آقای نایب هاشم، چطور می‌بینید شرایط ایران رو؟ یک تصویر تاریکی به نظر میاد که در این هفته‌های اخیر وجود داشته. یک امیدهایی بعد به وجود آمد که شاید واکسن داخلی، واکسن خارجی یکم شرایط رو بهبود بده، ولی هیچ نشانه‌ای وجود نداره که تعداد مبتلایان و تعداد کسانی که دارن فوت میکنن رو به کاهش باشه. با سلام و درود به شما آقای فرهزاد و بینندگان برنامه شما. همونطور که در خلال صحبت‌های شما بود، ما در آستانه فروپاشی نظام بهداشتی درمانی کشور هستیم برای اینکه امروز 2 رکورد شکسته شد. یکی از تعداد در واقع بیماران جدید در روز که به رقم 40,000 تا نزدیک است و همچنین میزان تخت‌های بیمارستانی مراقبت‌های ویژه که توسط بیماران کرونایی پر شده. در تمام دوران کرونایی ما با این ارقام مواجه نبودیم و همونجور که شما می‌فرمایید اگر آقای نمکی صحبت کرد که باید تعطیل بشه تهران حداقل برای 2 هفته، منظور این بود که از آن زمان تعطیل بشه و حالا می‌بینیم که هیچ اقدامی در این جهت نیست و هیچ علامتی در این جهت که ما این ارقامی که گفتم رو به بالا نره و ما به پیک این اوج 5 برسیم هنوز دیده نمیشه و باید روزهای خیلی سخت‌تری رو مواجه باشیم. در این شرایط هستش که ما می‌بینیم حتی سرم نمکی در کشور یافت نمیشه و اگر یافت میشه به قیمت گزاف تا 8 برابر فروخته میشه در بازار سیاه. میبینیم که یکی از داروهایی که هست رمدسیویر که میتواند در حد معینی تاثیرگذار باشه از رقم 5 میلیون تا 30 میلیون برای هر دوز یا هر وایال فروخته میشه. یعنی اینکه اگر میتونه در واقع یک درمان 150 میلیون تومان فقط این قیمت رمدسیویر باشه و به اضافه رقم‌های دیگر کسی که مبتلا به بیماری بشه ممکنه تا 200 میلیون تومان که خب میدونیم رقمیه که فرد با یک درآمد عادی چند سال میتونه طول میکشه تا فراهم بکنه، در اون شرایط در واقع میتونه تامین بشه. ما با چنین دشواری مواجه هستیم و در این دشواری به نظر میرسه که خب هیچ کس مسئول نیست. دولت پیشین که رفته، دولت جدید که نیامده و به نظرم نمیرسه که بخواهند اقدام اساسی در این رابطه بکنن، چون در مراسم تنفیذ که هیچ صحبتی از خطیر بودن وضعیت کرونا در کشور نبود. حالا ببینیم فردا در مراسم تحلیف آیا در این باره صحبت خواهند کرد یا خیر. ممنونم از شما، سپاسگزارم. خب بپردازیم به یه خبر دیگه. شما چند ساعت در روز کتاب میخونید یا تفریح میکنید؟ مرکز آمار ایران در گزارش تازه‌ای آمار جالبی از اینکه ایرانی‌ها در شهرها به طور میانگین 24 ساعت زندگیشون رو چطوری میگذرونن منتشر کرده. بیشترین وقت ایرانی‌ها صرف رسیدگی به خودشون میشه، یعنی خوردن و خوابیدن و حمام و آرایش و سایر امور شخصی که 11 ساعت و 34 دقیقه در شبانه روز طول میکشه. گردش و تفریح و سرگرمی و ورزش بعد از اون بیشترین وقت ایرانی‌ها رو میگیره و حدوداً 4 ساعت و 19 دقیقه است. ایرانی‌ها برای کار کردن یا دنبال کار گشتن در کل حدود 2 ساعت و 46 دقیقه وقت میذارن که البته بین زنان و مردان یه خورده تفاوت وجود داره. زمان اشتغال مردان یا دنبال کار بودنشون بیشتره، در حالی که زنان خیلی بیشتر از مردان در خانه کار میکنن و بدون مزد هم کار میکنن، مثل غذا درست کردن و کارهای خونه. ایرانی‌ها 1 ساعت و نیم از هر طول شبانه روز رو هم صرف معاشرت یا تعامل با دیگران میکنن، اما میزان کار داوطلبانه فقط 2 دقیقه در روزه. یعنی مثلا کارهای مربوط به امور خیریه، کارزارهای اجتماعی یا کمک به دیگران. حالا بیایم ببینیم در کشورهای دیگه اوضاع چطوریه. مثلا در چین مردم به طور میانگین 5 ساعت و 25 دقیقه کار میکنن. حدود 1 ساعت صرف مطالعات دانشگاهی و تحصیلی، 9 ساعت خواب، 56 دقیقه کار داوطلبانه یا پرداختن به علایق فردی و نزدیک 4 ساعت هم صرف تفریح و سرگرمی و معاشرت میکنن. یونان از نظر میانگین تفریح و سرگرمی و معاشرت بالاتر از کشورهای دیگه توی این بررسی قرار میگیره با میانگین 5 ساعت و 40 دقیقه. بین آمارهای ایران با کشورهای دیگه تفاوت زیادی به چشم میاد که شاید بشه گفت از جمله دلایل شرایط اقتصادی، اجتماعی و سیاسی که امروزه حاکم بر ایرانه. ولی در بسیاری از نقاط دنیا به دلیل اینکه زنان عمدتاً مسئولیت‌های کارهای خونه هم به عهده دارن، اوقات فراغت کمتری نسبت به مردا دارن.
اما بریم به همسایگی ایران در افغانستان. کابل پایتخت این کشور سه‌شنبه شاهد حمله گروهی انتحاری به محل اقامت سرپرست وزارت دفاع این کشور بوده. طالبان مسئولیت این حمله که منجر به کشته و زخمی شدن نزدیک به 30 نفر شده رو بر عهده گرفته. طالبان گفته این آغاز عملیات تلافی جویانه علیه شخصیت‌ها و رهبران دولت افغانستانه. همزمان مردم کابل دیشب هم به خیابان‌ها آمدن و با گفتن الله اکبر اقدامات طالبان رو محکوم کردند. همکارم تاج‌الدین سروش اینجا در استودیو با ماست و آقای شیوا شرق معاون وزارت فرهنگ افغانستان هم از کابل با ما پیوسته. با همکارم اینجا در استودیو شروع می‌کنم. تاج‌الدین سروش، اول یک تصویری به ما بده از آنچه که داره الان در کابل و شهرهای دیگه میگذره. فرداد هر روزی که میگذره طالبان نامتجانستر میشن و ادغام اینا به جامعه افغانستان مشکلتر. همین تا چند هفته پیش برخی از رهبران جهادی یا خارج از حکومت افغانستان باور داشتند که با طالبان میشه ساخت و میشه پروسه صلح تامین کرد، اما حالا یک دست همه به این فکر هستند که چگونه با طالبان بجنگن. همین امروز مارشال دوستم از ترکیه وارد افغانستان شد، به مزار شریف به شمال افغانستان رفته و قرار است که رهبری جنگ در اونجا به عهده بگیره. گل آقا شیرزی از رهبران پشتون در قندهار امروز ساعت پیش رفت به قندهار رهبری جنگ در قندهار بگیره. اون طرف اسماعیل خان در غرب افغانستان به رهبری جنگ در دست داره. حالا هر کی که در هر جای است اختلافاشون کنار گذاشتن با دولت، همه دادن که تا در مقابل طالبان بیستند و جنگ کنند. هرچند طالبان پیشروی‌هایی دارند در نقاط مختلف افغانستان، مثلا همین الان که من صحبت میکنم محاصره شهر طالقان ما تنگتر و تنگتر کردن، جنگ شدید اونجا جریان داره. شهر شبرغان در شمال افغانستان محاصرهش تنگتر شده، سر پل جنگ جریان داره. در غرب افغانستان در هرات جنگ جریان داره، در قندهار محاصرهش تنگتر شده. در نقاط مختلف افغانستان وقتی یک تصویر کلی میگیریم محاصره شهرها هر روز داره تنگتر میشه و اینجور حملات هدفمند هم که خود طالبان گفته افزایش میتن. حالا آقای مجاهد میگه که این حملات آغاز حمله بود، حمله دیشب البته، و این حملات بیشتر میکنن به دلیل از اینکه حالا اگر در صف نبرد اونجا با مشکل مواجه میشن، حالا در صف حملات هدفمند بیشتر بکنن و کابل دیشب حمله کردن. و ناگفته نباید گذاشت که دیروز آقای مجاهد گفته که شعار الله اکبر از ماست و مردم افغانستان هم این را بدارن که ما کسایی که در این حرکت پیوستن با ایشان برخورد میکنیم. آقای شرق، واقعا این چه اتفاقی است که در افغانستان داره میفته؟ بعضی از مقامات و آمریکایی‌ها دارن میگن که نه با طالبان داریم مذاکره میکنیم، امید داریم راه حل مسالمت آمیزی به دست بیاد، ولی در عین حال طالبان هم تو دارن میکشن و اعدام میکنن و سر میبرن. آخه این چه نوع مذاکره و امید به صلحی هست؟ درود بر شما و بینندگان و همکار استان جناب سروش. بحث طالبان همون طوری که میهمان شما هم مطرح کرد دقیقاً معلوم است که تافته جدا بافته از گیلم مردم افغانستان هستند. یک جریان سختگیر، جزمندش و خوناشام و در عین زمان با خوی و اخلاق و منوش تروریستی. طالبان هیچ گزینه نرمی جز خشونت ندارند و به مذاکره و گفتگو و نتایجی که بتوانند راه را برای یک افغانستان پس و آشتی هموار بکنند واقعا باورمند نیستند. نعره الله اکبر و تکبیر همگانی از تار و پود جامعه افغانستان در هرات، در بلخ و در بدخشان و در کاپیسا، در همه جای افغانستان شکست روایت طالبان، انزجار از طالبان و همچنان فراموشی و دفن طالبان در روان جمعی مردم افغانستان هست. طالبان دقیقاً ماهیت خودشان را به نمایش گذاشتند و در برابر مردم افغانستان، زنان و کودکان از هیچ گونه سنگدلی دریغ نکردند. وضعیتی که در افغانستان میگذره کوتاه سخن این که ناشی از دهشت افغانی و دهشت پروری و بی‌اعتنایی بسیاری از کشورهایی بوده که نسبت بر منابع تمویل تروریستان و دهشت افغانان در این 20 سال گذشته بی‌اعتنا بودند. آقای شرق، این صداهای الله اکبری که در افغانستان پخش میشه در اعتراض به طالبان دیدنی هست در شبکه‌های اجتماعی، ولی مبارزه‌ای که طالبان دارن میکنن مبارزه مدنی نیست. آیا با الله اکبر میشه در مقابل کلاشنیکوف‌های طالبان مقابله کرد؟ الله اکبر از کودکان تا زنان و مردان و شهروندان افغانستان شکست
روایتی است که طالبان به خود ابزار ساخته بودند. این کارساز است. در واقع جنگ از ذهن آغاز میشه و در ذهن شکست میخوره، اما دیده میشه که قیام علیه طالبان و نه گفتن با دهشت افکنی و واپسگرایی در خانه خانه افغانستان داره صدای خود را بلند میکنه و این به یک ایستادگی و به یک رستاخیزی همگانی مبدل خواهد شد. مردم افغانستان از مردان 76 ساله تا زنان در حریوای باستانی و همچون تا زنان در طالقان باستانی که مقاومت نخستین در برابر طالبان بود، همه ایستاده هستند و برای واپسگرایی و عقبگرد نه میگویند، سینه سپر کردن از مال و جانشون و از فرزندانشون و در برابر چین یک جنگ تمام عیار دهشت افغانان ایستادگی میکنن. هم الله اکبر کارساز است و هم ایستادگی و قیام و رستاخیز مردمی و همچون دفاع شجاعانه و دفاع با صلابت نیروهای ارتش افغانستان در برابر طالبان و در برابر حامیان طالبان که حتی سرهنگان و ژنرالان مربوط به پاکستان هم در هلمند و جاهای دیگری آمدند، زنده آمدند ولی با تابوت برگشتند به پاکستان. در واقع ناشی از این قیام است که به صورت بسیار صخره‌ای در برابر طالبان شکل گرفته. شیوا شرق، معاون وزارت فرهنگ افغانستان از کابل و اینجا در استودیو همکارم تاج‌الدین سروش. ممنونم از هر دوی شما. تصاویر زنده داریم از بیروت پایتخت لبنان. به یاد دارید دقیقاً پارسال در همین روزها بود که انفجاری مهیب بندر بیروت رو به لرزه درآورد و بسیاری از مردم لبنان رو به ترس و وحشت انداخت. این انفجار روز 4 اوت سال 2020 در بندر بیروت اتفاق افتاد. تحقیقات در مورد دلایل اون همچنان در جریان هست. گزارش‌های ضد و نقیضی در مورد میزان مواد منفجره در این بندر و دلیل و عاملان این انفجار هنوز مطرح هست. تصاویری که می‌بینید در بیروت هست، مراسمی به یادبود کشته‌های انفجار بیروت در 4 اوت سال 2020، همون 14 مرداد سال 99. و خبر فوری که پیشتر بهتون گفتم و دوباره تکرار میکنم، خبرگزاری‌های ایران اعلام کردند که علیرضا زاکانی به عنوان شهردار جدید تهران انتخاب شده. آقای زاکانی نماینده پیشین مجلس و نامزد انتخابات ریاست جمهوری سال 1400 بود. احتمالاً مناظره‌های او رو در قامت یکی از نامزدهای اصولگرا در جریان انتخابات ریاست جمهوری ایران به یاد داشته باشید. بیشترین آرای منتخبین شورای ششم تهران به او رسید و به این ترتیب او شهردار تهران شده و جانشین شهردار فعلی خواهد شد. پیروز حناچی میدونید که بسیاری از مقامات فعلی و قبلی جمهوری اسلامی از جمله قالیباف و احمدی نژاد هم زمانی شهرداران تهران بودند. به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. ممنون از همراهیتون. تا برنامه بعدی که شنبه خواهد بود ساعت 8 شب به وقت تهران. بدرود.